دوستای گل امید که جور صحتمند و سلامت باشین. موجود هستیم در میهن بارگین سنتر و یه 6 دانه موتورسایکل کسته امروز در لکی درایش تا بوده که 2 دانه 125 ساده بود، 1 دانه سلف بود، 3 دانه 70 بوده که 6 خوش نصیب داشته و تیکت که دیده بوده که 1005 نفر تیکت گرفته بود دیگه. 6 نفر این حال وینرها نشسته. شما ویدیوش تو خدمتتان. اول وینر یعنی آدم است دوستا. اول وینر اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. برادر امروز میهن لاٹری که 12 خوراندازیش بود دمینه ازی 12 خوراندازی که است یک وینر شی برار ما یک تیکت شی دنامی علی حسین بوده. برای ازی که است اولنا آدم امروز خوش نصیبیه. مطلب ازی هوندا 70 2025 مدل بدل شده. از طرف از ما اینی وارنتی کارو رسید شوروم علیکم مبارک شنالله. بیدر کردیم دویم وینر برادر. بسم الله الرحمن الرحیم. برادر میره امروز 12 میهن لاٹری خوراندازی شده. یک وینر از ناکسته امروز 12 خوراندازی برار مسکی تیکت شده نامی اسماعیل بود. تیکت شده نامی اسماعیل بود. برای از اینا امروز بدل شده هوندا 70 2026 استیکر والا. از طرف از ما اینی وارنتی کارت و رسید چی برای برار ما مبارک شنالله. حالا بور ساعت چه عکس بگیرم. دوستا سوم وینر یک آدمی هست که ماشاءالله در بین از آتان همیشه گسپور علال کده. آقای نسیم دیگه. بسم الله الرحمن الرحیم. برادرای دمینه میهن لاٹری 12 خوراندازی شکستن. سوم وینر از ما کستن نسیم دنانی نسیم گوسپو تیکت گرفتن. برادر این مشهور آدم دمینه زارتون بچه میراجان گوسپن والا. یہ گوسپندو سوداگر چکٹ شم دنامی نسیم گوسپویا. برای نسیم کسته زمینه 12 خوراندازی 125 ساده 26 استیکر برایش بدل شده. از طرف از ما این کارو رسید برای نسیم مبارک شده. نسیم تایسیر کرنا کٹ کریں یا کٹ کریں کشنا اکرام بارو داستا کشنا یا بکو داستا مبارک پیشنا دفعه دیاتی نمی مارسنا. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. برادران میره میهن لاٹری 12 خوراندازی امروز یک 4 وینر که است رضا بابویه. تیکت ازی که است امروز دنامی محمد رضا. دنام محمد رضا هر چی کی در نیازدار را کوشش کرد کنه قسمت را پارا کرد نشد. مو اندختیار کس بندش اندخت از جیب پور نشد. رضا بابو کرد که هر رنده نوار اندخت نشد. امروز محمد رضا اصلی نام اسمت خندخت بندشی در 12 خوراندازی هوندا 70 2026 استیکر باشد. رضا بابو یعنی وارنتی کارت چی خدی رسید شوروم. رضا مبارک. کی گذاشت خوشی. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. برادران امروز خوراندازی ما دمینه که 12 خوراندازی میهن لاٹری بده. دمینه ازی که است یک وینر از ما امروز کم دیر آمده. برای ازی وینر از ما بدل شده موتورسایکل 125 2026 استیکر اسپیشل سلف والا 125 بدل شده در 12 خوراندازی میهن لاٹری. از طرف از ما تیکت ازی که بوده رحمت الله تیکت گرفته برادر دنامی نیکبخت. از طرف ما برای رحمت الله یعنی وارنتی کارت و رسید یعنی موتورسایکل چې برادر رحمت الله
मुबारक सुना लाले यानी मुबारक चिकार और रसीद तो मुबारक सुनाले ये नाले आदि मो बिगर की भी इंश्रम कट करनी